آیا واقعا تماشای فیلم پورن میتونه تأثیر منفی داشته باشه بر روی بدن و سلامت ما؟ این یک سوالی است که شاید ذهن خیلی ها رو به خودش درگیر کرده باشه. در پاسخ به اون باید خدمتتون عرض بکنم که بله، میتونه تأثیر بسیار منفی داشته باشه، حتی خیلی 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 بیشتر از اونچه که شما متصور هستید. و این موضوع نه تنها در ایران بلکه در جهان مطرحه و ما مسئله‌ای داریم به نام اعتیاد به پورنوگرافی که به اندازه مواد مخدر میتونه مضر باشه برای افراد و جزو خطراتی از اون دسته طبقه بندی میکنن در تمام جهان اعتیاد به پورنوگرافی رو. پس باید عوارض اون رو جدی بگیرید. اگر میخواید بدونید دقیقاً چه عارضه هایی داره، تا آخر این ویدیو همراه من بمونید. سلام عرض میکنم خدمتتون، پوریا هستم و خیلی خوشحالم که دوباره در برابر دیدگان پرمهر و پرمحبت شما عزیزان دلم قرار میگیرم. هر هفته در این چنل ویدیوهایی با موضوعات سلامتی، سبک زندگی سالم با آشنایی با انواع بیماری ها خواهیم داشت. بنابراین اگر به این موضوعات علاقه دارید یا میتونه بهتون کمک کننده باشه، حتما چنل رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنار سابسکرایب رو هم فعال بکنید تا به محض انتشار ویدیوهای جدید از اونها مطلع بشید. اگر ویدیو رو دوست داشتید اون رو لایک بکنید و من رو در قسمت کامنت ها از نظرات ارزشمند خودتون بی‌نصیب نگذارید. همچنین چنل ما رو به دوستان و آشنایان خودتون هم معرفی بکنید تا اونها هم به خانواده ما بپیوندن. اما در رابطه با مطالب جنسی باید خدمتتون عرض کنم که باعث تحریک نورون‌های آینه‌ای در مغز میشن. واقعیت تأسف‌بار اینه که این مسئله اغلب با خودارضایی همراه میشه و خطراتی در زمینه مشکلات هورمونی و عصبی خواهد داشت. 5 ماده شیمیایی در تحریک و پاسخ جنسی دخیل هستند. دوپامین نقش مهمی در سیستم مغزی ایفا میکنه و مسئول یادگیری مبتنی بر پاداشه. هر نوع پاداشی سطح انتقال دوپامین در مغز رو افزایش میده و انواع داروهای اعتیادآور مثل کوکائین، آمفتامین و متامفتامین مستقیما بر روی سیستم دوپامین اثر میذارن. دوپامین زمانی افزایش پیدا میکنه که فرد در معرض محرک‌های جدید به ویژه محرک‌های جنسی قرار بگیره یا زمانی که یک محرک بیش از حد انتظار تحریک کننده باشه. به همین دلیل این هورمون مهمترین نقش رو در انواع اعتیاد و همچنین اعتیاد به پورنوگرافی ایفا میکنه. اما چه اثراتی داره پورنوگرافی بر مغز؟ از اونجایی که امروزه دسترسی به سایت های پورنوگرافی خیلی دشوار نیست، نمیتونید به اثر پورنوگرافی به مغز بی تفاوت باشید، علل خصوص در رابطه با نوجوانان. متاسفانه بسیاری از نوجوانان و جوانان آموزش های جنسی خودشون رو از پورنوگرافی های رایج دریافت میکنن که عمیقاً مشکل سازه و تصاویر غیر واقعی از رابطه جنسی به اونها نشون داده میشه. به همین دلیل بسیار مهمه که مدارس و والدین از طریق صحبت با جوانان با این آموزش نادرست مقابله بکنن. یکی از جنبه‌های مهم پورنوگرافی که باید در مورد اون بدونید تأثیر بر مغز. تحریک بیش از حد مغز و افزایش مکرر دوپامین در اثر تماشای پورنوگرافی باعث حساسیت زدایی میشه. در واقع وقتی گیرنده های دوپامین پس از تحریک بیش از حد کاهش پیدا میکنن، مغز به درستی پاسخ نمیده و ما به مرور زمان پاداش کمتری رو از مشاهده های فیلم پورن احساس میکنیم، یعنی کمتر تحریک میشیم. این مسئله باعث میشه که برای کسب رضایت به جلسات طولانی تر یا مشاهده مکرر فیلم های پورن روی بیاریم. ادامه این روند حاصلی جز اضطراب اجتماعی، افسردگی، انگیزه پایین، اختلالات نعوذ، مشکلات تمرکز و ادراک منفی از خود از نظر ظاهر فیزیکی و عملکرد جنسی نخواهد داشت. اما همونطور که ذکر شد، تصاویر پورن برای مغز بسیار تحریک کننده هستند و مشاهده اونها میتونه باعث بشه که مغز سطوح غیر طبیعی از دوپامین رو آزاد بکنه و هر هورمونی که زیاد در بدن آزاد بشه، گیرنده های اون به مرور زمان از کار خواهند افتاد. تلاش برای انجام مکرر این فرایند میتونه سیستم دوپامین رو فرسوده بکنه و اون رو کاملا از بین
ببره. پورن میتونه سیستم دوپامین رو کامل از بین ببره. این رو 2 بار گفتم که تاکید بشه. حالا چرا؟ چون سطوح بالایی از دوپامین در مغز آزاد میشه و مغز نسبت به منابع طبیعی لذت بی‌حس میشه و این روند توانایی طبیعی ما برای تولید دوپامین رو هم مختل میکنه. این میتونه باعث بروز افسردگی در افراد هم بشه. مطالعات نشون میدن که هر چیزی که تغییرات قابل توجهی در انتقال دوپامین ایجاد بکنه میتونه به بروز افسردگی و اضطراب کمک بکنه. به همین دلیله که علاقه‌مندان به مشاهده مکرر فیلم‌های پورن علائم افسردگی، کیفیت زندگی پایین‌تر و سلامت روانی ضعیف‌تری رو در مقایسه با کسانی که این کار رو انجام نمیدن از خودشون نشون میدن. اما مورد دیگری که پورن ممکنه باعث بشه اینه که ذهنیت ما رو نسبت به روند طبیعی برقراری روابط جنسی تغییر بده. اگرچه هر فردی طبق روحیات خودش علایق، رفتارها و انتظارات جنسی متفاوتی میتونه داشته باشه، اما مطالعات نشون میدن که پورنوگرافی میتونه تغییرات اساسی در گرایش‌های طبیعی افراد ایجاد بکنه و ذهن مشاهده کنندگان رو به سوی تحقیر و یا خشونت سوق بده. البته مشاهده پورنوگرافی همیشه باعث این عوامل نخواهد شد، اما به هر حال خطری است که میتونه داشته باشه، چرا که اغلب افرادی که بازیگرهای پورنوگرافی هستند یا عملهای متعددی انجام دادند یا ژل تزریق کردند یا از داروهای متفاوتی استفاده میکنند برای اینکه بتونند در واقع اون فیلم رو موفقیت آمیز و طبق رضایت کارگردان اون فیلم ها بازی بکنن. بسیاری از افراد اون رو مشاهده میکنن و یا در خودشون احساس ضعف میکنن و یا انتظار پیدا میکنن که باید روابط جنسی اونها هم به همین شکل باشه. چگونه میتونه باعث اختلال نعوذ بشه؟ مطالعات نشون میدن که بین 14 تا 35% از مردان جوان اختلال نعوذ رو تجربه میکنن. این عدد تا سال 2002 بین 2 الی 3% بود. البته اختلال نعوذ موضوع پیچیده‌ایه که ما ویدیوهای متفاوتی هم در رابطه با اون ساختیم که در قسمت کارتا قرار میدم، حتما اونها رو هم مشاهده بکنید. اما چه زمانی باید به پزشک مراجعه بکنید؟ اگر احساس میکنید که مشاهده فیلم‌های پورن به بخشی از زندگی روزمره شما تبدیل شده، احتمالاً دچار اعتیاد به پورنوگرافی شدید و باید هرچه سریعتر برای درمان روانی و جسمی خودتون به پزشک متخصص مراجعه بکنید و ترجیحاً باید به روانشناس مراجعه بکنید. امیدوارم هر جا که هستید سالم و سلامت و به دور از انواع بیماری ها و عوامل بیماریزا باشید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.